سلام بچه‌ها، خوش اومدید. همیشه هر سال یه سری انیمه میان که توی بازه زمانی خیلی موفق میشن، اسمشون رو همه جا میشنویم، کلی راجبشون صحبت میشه، ولی وقتی میریم انیمه رو میبینیم متوجه فرقشون با انیمه های بزرگی که قبلا دیدیم مثل ناروتو و وان پیس اینا میشیم. اما چرا اینو میگم؟ یه سری مشکلات توی این انیمه ها وجود داره که نمیشه اونا رو کنار آثاری بزرگی مثل ناروتو و وان پیس و یا انیمه های دیگه قرار بدیم. البته قرار نیست همه انیمه از همین چند تا انیمه الگو بگیرن، میتونن یه چیز جدید به ما نشون بدن. این تا یه جایی درسته، اما دیروز توی اینترنت داشتم میچرخیدم دیدم خیلی ها انیمه جوجوتسو کایسن رو با انیمه ناروتو مقایسه میکنن و یه سری‌ها میگفتن که خیلی شبیه ناروتوئه که من واقعا اونجا برگام ریخت و تصمیم گرفتم این ویدیو رو بسازم و این دوتا انیمه رو با هم یکم مقایسه کنم و بگم بجز ظاهر چند تا شخصیت هیچ چیز مشترکی با هم ندارن. ولی قبلش باید بگم که داستان جوجوتسو کایسن واقعا جذاب و نظر داستانی نمیشه بهش ایراد خاصی گرفت، ولی به خاطر یه سری اشتباه و یا رد شدن از بعضی چیزا نتونست اون چیزی که باید باشه رو به ما نشون بده و اصلا تو کت من نمیده که این انیمه رو بخوای با ناروتو مقایسه کنی. دلایلش هم تو ادامه بهتون میگم. خب اینجوری باید بگم که ناروتو جوری که حتی برای فرعی ترین شخصیتاش هم یه داستان کوتاه از گذشته‌ش به ما نشون میده. مثلا اینجوری بگم که سگ کیبا حداقل میدونیم که از کجا و چجوری وارد داستان انیمه شد. اما تو جوجوتسو کایسن ما حتی برای بعضی از شخصیت‌های اصلی هم پس زمینه و بک‌گراند داستانی نداریم و هیچ گذشته‌ای از اونها ما نشون ندادن و اصلا کاراکترها رو تقریبا نمیشناسیم. منظورم اینه که وقت کافی براشون نداشتن، فقط یکم از قدرت‌ها و قابلیتاشون بهمون نشون میدن و اصلا به جز چند تا کاراکتر با هیچ کدومشون نمیتونی ارتباط زیادی بگیری. الان یه سری‌ها میان میگن نه اینجوری نیست و جوجوتسو خیلی شخصیت پردازی عالی داره و گذشته خیلی کاراکتر رو به ما نشون داده. خب بذارید با مدرک و مثال نشونتون بدم. گوجو، مگومی یا نانامی اینا کسایی هستن که گذشته‌شون رو کم و بیش دیدیم و یا مکامارو و ماکی که به نظرم بیشترین شخصیت پردازی رو تقریبا تو انیمه داشتن که دلیلش هم به خاطر تاثیراتشون توی روند داستان انیمه بوده. اما الان شما با کاراکتر نانامی آشنایی دارین؟ چیزی راجع به گذشته‌اش میدونین؟ اصلا راجبش تو انیمه صحبتی نشده. اما فقط میدونیم که توی دبیرستان جوجوتسو شاهد مرگ دوستش بوده، با اینکه کاراکتر خیلی محبوبی بود. انشالله هر کی فات بقای عمرش نمیره. نخواستن یه ذره راجبش توی این انیمه صحبت کنم و اینم اضافه کنم نانامی یه شخصیت خیلی سردی داشت. معمولا اینجور آدما سخت‌تر درک میشن، باید حداقل یه داستانی داشته باشن. و یکی دیگه از کاراکترهایی که من خیلی ازش خوشم میومد و هیچ چیزی راجبش گفت نشد کیوتاکا بود. اون یه کاراکتر خیلی مرموزی بود که تمام برنامه‌ریزی‌های مدرسه رو انجام میداده. اون نقش مهمی به نظرم تو انیمه داشت. نمیدونم حداقل یه داستان پس زمینه‌ای چیزی براش میساختن، واقعا ارزش اینو حداقل داشته که همچین کاراکتر مرموزی و یه ذره برامون بیشتر باز کنن. حالا اینا که گفتم کاراکترهای فرعی ان، ایتاداری که شخصیت اصلی داستان دیگه، ما حتی راجع به اونم چیز خاصی نمیدونیم. مثلا اون چرا از مادر پدرش جدا شد و رفت پیش پدر بزرگ زندگی کرد، یا اینکه چطوری اینقدر نسبت به آدمای عادی قوی تره. البته درسته که شخصیت‌های اصلی همیشه قوی ترن، ولی با پاور سیستم اون دنیا و انیمه‌شون معمولا اینطوره. مثلا لوفی میوه شیطانی قوی خورده، رودوس تو جادو قویه، ایچیگو یه شینیگامیه، یا ناروتو به وسیله یه موجود درونش باعث شده چاکرای بیشتری داشته باشه. ولی ایتادوری بدون انرژی نفرینی خیلی قویه. این خیلی عجیب و مسخره است به نظرم، باید راجبش یکم صحبت میشد. البته ممکنه تو ادامه انیمه جواب این سوالو بفهمیم و بدونیم. به نظر من یکی از بزرگترین علامت سوالای این انیمه است. خب بعد از انتشار 2 فصل 24 قسمتی و یه سینمایی از این انیمه، ما هیچی راجع به دنیاش هم نمیدونیم. مثلا تو ناروتو بعد 50 قسمت ما درباره کشورهای مختلف، 5 کاگه و فئودالا میدونستیم. و یا انیمه شیطان کش ما بعد 2 فصل سینمایی راجع به دنیاشون کاملا اطلاعات داشتیم. اما تو جوجوتسو کایسن هیچ توضیحی به ما داده نشده. کلا میدونیم یه شیاطینی وجود داره که از ناراحتی و نفرت آدما وجود میاد. و یه چیز دیگه این که این انیمه کلی خانواده داره که جادوگرای قدرتمندی پرورش میدن و یا تکنیکای خاصی دارن که چیز خاصی راجبشون فعلا گفته نشده. چرا هیچ اطلاعاتی راجب خانواده گوجو، کاموی و یا آکاتسوسه داده نشده؟
ما فقط در حد اسم اونا رو میشناسیم. دیگه بعد از 2 فصل حداقل یه اطلاعاتی بعد ما میدادن و بین همه اینا فقط خانواده زنین بودن که یکم باشون آشنا شدیم که شاید به خاطر این بوده که کاراکترهای زیادی از این خانواده توی داستان اومدن. جوجوتسو فقط توی فصل اول از داستان پیشرفت کرد، ولی توی فصل جدیدش اصلا داستانو جلو نبود. حتی گوجو هم که بعد از این همه دک و پوز رفته بود تا مایتو رو بزنه، سری مهرمونش کردن. به نظرم میتونستن به جای تلف کردن وقتمون و درست کردن فایت های مسخره، منظورم اون یارویی که مردم رو نایف میزد، یه قسمتی بیشتری از این انیمه رو صرف داستان میکردن و داستان شخصیت ها رو یکم به ما نشون میدادن. در کل جوجوتسو کایزن انیمه بدی نیست و میتونه یکی از بهترین انیمه های نسل جدید باشه، اما اینکه بیای با انیمه ناروتو مقایسش کنی واقعا یکم مسخره است و هیچ شباهتی به این انیمه نداره. به جز ظاهر چند تا شخصیت، به نظرم جزو دسته انیمه‌هایی که به خاطر تبلیغاتی که براش انجام شد بیش از حد بهش توجه شده. اگه این مشکلاتو که گفتم درست بشه که چشمم آب نمیخوره، میتونم بگم یه انیمه خوبیه. اگه نظری داشتید تو کامنت حتما بهم بگید.